نفیسه ببین، امیرم اومد. به این میگن دل به دل راه داره. الان دیگه باورت شد؟ امیر پسرم، ببین چی میگم. امیر دروغه به این بزرگی؟ دروغه به این بزرگی رو به هم گفتین؟ گوش کن، تو رو جون من، تو رو جون بابات. الان شرایط خیلی حساسه امیر. الان باید آبروداری کنی، فهمیدی؟ خیلی به هم بد کردین، زندگیمو نابود کردین. بیا با من، بیا پسرم، بیا. این کی بود؟ امیر آهان یادم اومد، اون برادرت که اسلام آباد زندگی میکنه اون بود دیگه. درسته. اومد؟ خوبه، حالی شد. دوربین، من خیلی خسته شدم، میرم تو خونه استراحت کنم. امیر چرا این کارو با هم کردین؟ چرا این کارو با هم کردین؟ پسرم، جواب منو بده. چرا با هم این کارو کردین؟ ببین چی میگم، خواهش میکنم امیر. من جواب سوالمو میخوام، وگرنه این خونه رو سرتون خراب میکنم. چرا با هم این کارو کردین؟ چرا زندگیمو نابود کردین؟ جواب منو بده. پسرم بهت التماس میکنم، عزیز دلم، بیا من جوابمو میخوام. چرا با هم این کارو کردین؟ چرا زندگیمو نابود کردین؟ برای چی با زندگیم بازی کردین آخه؟ امیر تو چت شده؟ ای بابا این پسر چت شده؟ زنده‌ای، من جوابشو میدم. شما برین به مهمونا برسین، خودم باهاش حرف میزنم. امیر ساکت. یک کلمه حرف نزن. چی فکر کردی؟ که من نادونم؟ احمقم؟ بیشورم؟ چی فکر کردی؟ 3 بار بگی بله و یک کاغذ پاره رو امضا کنی و مال یکی دیگه میشی و من میشینم نگاه کنم؟ نه فقط مال منی، فقط من، فهمیدی؟ ولم کن. نمیتونی مال یکی دیگه بشی. امیر ولم کن. ولت نمیکنم. من ولت نمیکنم. تو نترس، حتی نمیذارم بمیری. با کاری که کردی حتما سزاشو میبینی. امیر ولم کن. امیر نه امیر ولش کن. بی ادب، بی حیا، بزرگتری کوچکتری یادت رفته؟ رباب خواهر بزرگترته؟ نیستش. رباب خواهر من نیست. میخوایم بزنیدم. حتی اگه منو بکشین بازم میگم که رباب خواهر من نیست. من دوستش دارم، از بچگیم عاشقشم. آخه چرا حالمو نمیفهمین بابا؟ چرا عشق منو نمیفهمین آخه؟ چرا؟
امیر چشاتو باز کن. اسد بچم چه شده؟ امیر چی شده؟ حرف بزن. باید ببرمش بیمارستان. कोई चांद